با سلام و درود مجدد خدمت شما عزیزان، حالا می باید بهتره و به حضور خودم ببخشید در کلیپ گذشتی که قبلی گذاشتم رو مسخر خیلی مسخر نتونستم بگم، نه یادم نمی اومد و ولی الان یک مقدار کامتر شما تا کلیپ اصلی بعدم بذارم. این نوع آدم ها، این نوع انسان ها بهشون یک چیزی میگن که هدف وسیله توجیه میکنه، به هدف برسید هر چی شد. بعد خمینی به اینا گفته بود که البته چند تا اسمی هم بهتون بگم، اینا هم جزشونه: هادی غفاری، خسروشاهی، گلپایگانی، ولایتی، رفیق دوست، منتظری که موزی قبول نکرد، گوه های افو شوخی داره میگه بر پیکارتون، طالقانی، بردان انصاری، فهیم. فهیم کرمان بود، یک چند کار بود در حد خودش، البته اون یارو که لاجوردی اینا که دیگه به جای خودشون، اصلا لاجوردی وقتی کار می‌خواست بگه تمام حرف خمینی گوش کرده بود، گفت آقا امام زمان گفت. ببینید امام زمان گفته که تو این خمینی دروغ مونو بخواد بگه، یه امام زمان خودش به من گفته، من در چند نوبت خدمت رسیدم، گفته این نظام باید بماند، این حکومت باید بماند، تنها حکومتی که اسلامی در طول تاریخ بشریت باید بماند. مامورای شما زنا کردن، خدا میبخشه، ربا خوردن، خدا میبخشه، هر کار کثیفی کردن، دروغ گفتن، اشکال، خدا میبخشه، این نظام باید بماند. ببین همش حرف اینه، هر کس هم با این نظام مخالفت کرد بکشینش بدون تعارف، باید این خون ریخته در نظام بماند که تا ابد. بعد از 1400 نظام اسلامی سرکار اومده. این همه خمینی است که افتاد انگلیس به شکلی کرد، اینم گفته. بعد خمینی سه مرتبه، چهار مرتبه دیگه هم گفته به اون اصل کاری که باش بودن، دورش بودن، مخصوصا دایی، گفته امام زمان به من گفته حتی لازم شد منو بکشید، بکشید تا این نظام بماند. نظام از همه چی مهمتره، نظام با چه ارزش هایی، به چه قیمتی. شما دین رو سپر خودتون کردید، سپر از باد دست افتاد، دین از بین رفت، تموم شد، خودتون هم میدونید چیکار کردید، فقط به خاطر یه قدرت طلب بودید، اونو هم بازیتون دادن و کاری کردن که آبرو بخواد، آبرو کسی این رضا ممنوشار ببرید، نمیتونید ببرید دیگه، چیش توی اتفاق افتاده کار افتاده. پس چند نفر دیگه مثلا هستن، حالا یادم بیاد حتما بهتون اسمشون خواهم گفت و اینه بتونم هر کسی رو نظام وایستاد نکشتنش، از بچه خودش تا بچه جنتی، تا بچه محمد بگیره، تا بچه خیلی دیگر کشتن، هر کسی هم سر کار گذاشتن، شرط این بود آقا بقا، هدف بقای نظامه، اصلا به انسان ارزش قائل نباشید، بکشیدشون، اعدامشون کنید، تیکه تیکهشون کنید. هر کس با نظام مخالفت کرد، با نظام مخالفت کرده، هر کی با نظام مخالفت کرد با خدا مخالفت کرده، همش به کارش که میتا جایی میگه که امام زمانم بکشید، میگه خودی اینا واسه تو اینجا صحبت اینا گفته خودشون من گفتن، اینا همش صحبتی که میکنن خود بچه اعتراض میده بچه میگن، چون جلسات رو داشتن چند تاشو و فکر نمیکردم اینا رو بخوام بگم، ولی من میگفتم، شک نمی، اگر نمیگفتم پر میکردم میذاشتم بمانه داره بعد. آره خامنه ای امامت بار ترزار دروگوی کذاب، بعد تو امثال خامنه ای و امثال خیلی های دیگه اینا بگویدم پس خوب ما گناه میکنیم چیز میکنیم، پس این کمک به آمدن امام زمانه. خب من یک اخبار دوستانتون بگم، فرار صدها هزار نفر لبنانی از طریق فرودگاه بیروت، فرار صدها هزار لبنانی از طریق فرودگاه بیروت، جنگ گسترده در لبنان در روزهای آینده پیش بینی می شود. در کمتر 48 سال بیش از 250 هزار شهروند لبنانی بیروت را به مقصد ترکیه و کشور آمریکای جنوبی و قبرس ترک کردند. باز اینجا بیا اینجا باز اتفاقات خواهد افتاد، اتفاقات خوب. حالا اتفاقاتی که روزا خواهد افتاد که زیادم میبینید از این بعد، اینا پنج تا دروغو هستن، یکی از اینکه دروغو تر، یعنی دوش که راه میرفت تنه زد به بچه، بچه گفت اوه گوه، گفت یعنی چی؟ گفت یعنی آقا خوب، گفت ما چهار تا بدایم، یکی از اینکه فلان تر هستیم، یکی از اینکه خودتون میدونید، هر کدوم هم یک سازنه میزنن و کم کم بینه بچه هم میدونید. یک فیلم سینمایی بود، هیچ وقت یادم نمیره، این نزدیک کاشان بازی میشد، خیلی جالب بود، پیشاش تعریف میکنه خاطراتشون رو، میگفت تو فیلم صحنه بزن بزن واقعی بود، ما واقعا همدیگر میزدیم،
جوگیر شده بود، واقعا همدیگر میزدیم. حس فیلمش یادم رفته بازم، خیلی چیز جالب بود. حالا اینها هم کم کم دارن به جایی میرسند که باید همدیگر بزنند. وقت اون جوانه که اونجا هستن، اونجا ستادشون هستن، اینا نمیدونن که اونا به جون همدیگه افتاده حسابی، هر ستاد به جون یکی دیگه افتاده. ولی آخر عاقبت ننگ دروغگو و دروغ ساز و رهروی دروغ همینه، باید نابود شود. این قانون طبیعته، این قانون کائناته، قانون کائناته. این رئیسی از دروغ زیادی که میگفت کشته شد، رئیسی این که از همون افراد بود. خود حسابی تو صدا به جون همدیگه افتادن و تمام هدف حکومت اینه که جلیل بخواد چیز بکنه. جلیل خب شکلی افعالی است. رهبر انقلاب خطاب نامزدها جایز نیست حرفای ساده بشود که کشور رو دشمن شاد کند، دشمن شاد کند. خدمت شما هستم که رهبر انقلاب خطاب نامزدها جایز نیست حرفای ساده بشود که کشور رو دشمن شاد کند. خوب گوش کنید. رهبر انقلاب صبح امروز در دیدار مسئولین، شما خودتون دشمن دشمن ها هست، خودتون دشمنی ملت هستید. رهبر انقلاب صبح در دیدار مسئولین دستگاه قضا، برنامه تلویزیونی خوبی دارد، انجام میگیرد، آشنایی میدهد به مردم نسبت نظرات و آرای مندازه گوناگون. من توصیم این است که مباحثی که آقای نازاد در تلویزیون با هم میکنند یا اظهاراتی که میکنند یا در جمعشون یا تک تک این اظهارات موجب نشود که یک نامزدی برای قلب رقیب حرف بزند که دشمن، دشمن شاتو تو همه دنیا دشمن تو هست. تو خود دشمن خودتی، خودت دشمن خودتی. خلاصه اصلا ارزش نداره اینطور صحبت کرد. اما تو تمام اینا تجدید طلب تر از همه پزشکیامه، بی‌شرف تر از همه پزشکیامه. حالا بهش گفتم که حرف رو بزن، ولی خب دیگه به اونجا نمیرسه. توهین جواد ظریف به احمد جان در کاشان، مردک پاچگیر دروغگو رفته بالای بلندگو و فقط به مردم فحاشی میکنند. خوب ظریف اون گفت حالا سگ دیگ بدین رو سیاس سپاهی میگه فلان. عصبانی در توهین ظریف به حامیان شهید رئیسی در کاشان، حمله به حامیان ظریف به مردم، تیتراش میگم براتون دیگه. زاکانی توصیه من به آقایان پزشکی پور محمد این است که ستادهایشان آبرویشان نبرد. نامزد خودش نامزد 14 دوره انتخابات ریاست جمهوری در سبب مناظر انتخاباتی، من در مجلس نگذاشتم کسی با فساد اقتصاد جیب مردم را بزند. بقاوت تا چند بعد زاکانی میگفت، گفت اصلا با صراحت تمام تو دروغ است، ما حجاب‌بان نداریم. حالا زاکانی آقای پزشکان اگه درباره حجاب‌بان جدی گفتید دروغ و دروغ است، و اگه شوخی کردید حق نداره اینجا شوخی کنید. قالیباف بد پوششی آفت خانواده و جامعه است. این حرف درسته، اما عامل بد پوششی و این برخورد چی هست؟ نان حرام، نان دزدی، نان راند، بیت المال خوردن، حق و ناس خوردن، مال یتیم خوردن، حرامزاده ها. بحث حجاب نیست، حجاب یه پوششه، ولی بحث اون زیر حجاب هست که چه کارها میکنند، چه اتفاقی روز افتاده. جالب مدعای داشت تو داد رئیسی که مرد خواهرش بدنش وقت ندید، بدن لخت ندید، برو کلا به تو، پس خواهرت ما تو همش میبینه. چی دارید میگید؟ خب خدا افتش برای عقل میگیره وقتی چت میزنید. آره خلاصه خیلی جالبه. سعید جلیلی برای حجاب گفته نامزد 14 انتخابات ریاست جمهوری در سر منازعه انتخاباتی، همه خانواده ایرانی حتی آنهایی که مذهبی نیستند معتقدند حجاب برای حضور اجتماعی زن است. کجا در میاری؟ خیلی بدبختی. حمله انقلاب به تیم پزشکیان، حمله کردن به همدیگه، بجون همدیگه میفتن، همه ستاده بجون همدیگه میفتن. خب ببینید، من پرونده کرسنت رو چند بار براتون گفتم، اما حالا این 5 نفر که اینجا هستن، البته جری که آدمی نیست، اون کار نه پشت پرده خودشه. و قاضی زاده
این پرده کرسنت مایه ننگ در تاریخ ایران هست. پرده کرسنت یک لیتر یک متر گاز یابجا نشده تا سال قبل به آمارش 64 میلیارد دلار خسارت در ایران بودیدن، بین شارجه بوده و ایران و اونو کار کردن به سراشی بود و چند خودشان همین بودن و زنگنه. باور کنید وقتی که دفعه اولی که زنگنه وزیر بود اونا گفتن قبول داری وزیرتون احمق بودی امضا کرده کار کرده، بعد دوباره وزیر شد گفتن نه نه پس شما عمدی کارتون هست. این پرده کرسن برنامه باید داشتشون براش صحبت بکنیم، البته باید صحبت کردم چند بار براتون، ولی همینقدر بگم که همه اینها توی این قضیه دستشون بنده. 64 میلیارد دلار تا دو سال پیش خسارت بیرون صادر شده در از بین المللی. چند تا حکم براش صادر، چند تا دادگاه داشتن. خب خدمت شما عرض کنم که من دیگه انرژیم تمام شده، من چی دارم برای گفتم براتون. دختر آقای قالیباف، شما ناراحت شدی، عروسی بد گذشته، باباتون ناراحت بودن، شما میدونی که بابت این که امروز پدر شما تو اون صندلی ها بنشینه چقدر دختر بی پدر شدن، چقدر دختر آرزو داشتن پدرشون تو روز عروسیشون باشه، چقدر ما بچه شهید داریم که دلشون میخواد بمیرن برن باباشون رو متحرک ببینن، تمام زندگیشون معنی پدر یه دونه عکس ثابته، هیچ وقت پدرشون رو نبیدن، اونام دوست داشتن روز عروسی پدرشون کنارشون باشه و همیشه تلخی تو سفره ارقاب عکس گذاشتن. بعد تو ناراحتی از اوضاع، تو دوستش خوشبختتر این زندگی کنی، تمام سرنوشت ما دست بابای تو و امثال بابای توه، این وضع زندگی اون ما روی خوش ندیدیم، تو میخوای خوش باشی بعد رفتی ترکیه مسافرت، تو که بابات میگه اینجا خوبه، ما که باور کردیم اینجا خوبه، ما که نمیتونیم بریم مسافرت، ما نرفتیم خارج نمیدونیم، رفتی دیدی مطمئن شدی ما خوشبختیم، رفتی ببینی که مطمئن بشی که اونا بدبخترن، نکن این کارا رو، نه یا بابام بابام کن، آتیش میزنی به ما، صحبت بابامو نکن. بله حالت تنظیمات داره، حالت تنظیمات یک قبل از انتخابات، همه با هم اتفاق نظر دارن که ما 200 سال از دنیا عقب افتادیم و در طول تمام این سالها راه و اشتباه اومدیم و این شرایطی که ما توش زندگی میکنیم اصلا شایسته مردم ایران نیست، مردم ایران استحقاقشون خیلی بیشتر از این حرف هاست. کشوری با انبوه استعدادها و امکانات مردمش نباید اینجوری زندگی کنه. چرا باید اینترنت سرعتش اینطوری باشه؟ گوش میفرستیم در خونتون، خونه ویلایی بهتون میدیم، یارانهاتون رو چندین برابر افزایش میدیم، حقوقا رو افزایش میدیم، مگه با این حقوقا کسی میتونه واقعا زندگی کنه؟ اینا حالتهای قبل از انتخابات. بعد از انتخابات میریم رو تنظیمات حالت دو، باز همه با هم اتفاق نظر دارن که ما پیشرفته ترین کشور جهانی، خیلی هم تا حالا خوب اومدیم و قله که رد کردیم مثلا اون بالاتر تو فضایی، من همه آرزو دارن مثل ما زندگی کنن، حسودیشون میشه به این زندگی ما ایرانی ها. و شما مگه مقدار سخت دارین حالا نون خوش بخوره، لون ببندید، پراید حتما از لند کروز بهتره و اینکه حقوقا رو و یارانا رو اگه افزایش بدیم تورم میشه به ضرر خودتون، به صلاحتون نیست، اینترنت هم اگه قطع بشه حتما برای بهتر شدن بنیان خانواده خیلی براتون مفید و خوبه. خب خدمت شما هستم که من زیاد دارم، شاید 60-70 دارم، شما اگه خانم ازدید از فردا با در خدمت شما هستم، ولی این گذاشتن این کلیپ راجع بحث سیاست خام خمینی و اعمالش بار من سبک کرد. تو قبلا پر کردم کنار گذاشته بودم، ولی دلم میخواد الان به روز صحبت کنم، اینا رو ببینم بعد حرف رو بزنم که شد. ایامتون بکنم، روزگارتون خوش و بزرگی خودتون منو ببخشید، کوتاهی ها یه خورده خلاصه چیزی دلم میخواد نشده، ولی درستش میکنم. ایام بکنم، روزگارتون خوش.